سلام. دو مورد دیگه در مورد الگو کشی شلوار هست که میخوام توی این ویدیو بهتون بگم. یک، اینکه اگر فاق کوتاه‌تر خواستین چطور کوتاه کنیم فاقو، و دومم اینکه اگر فرچاق باشه خواسته باشین دور رونش رو کنترل کنیم چطوری بتونیم روی الگو این اندازه رو لحاظ کنیم. ژینوس هستم، به آموزش‌های من خوش اومدید. اگر که این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین، ما رو حمایت کنین. اگر هم که تا حالا سابسکرایب نکردین خوشحال میشم که به جمع ما بپیوندید. بریم که این آموزش‌ها رو هم ببینیم. خب معمولا اندازه فاق خیلی با اون اندازه فاقی که ما میگیریم، یعنی از اندازه بندی که دور کمر گودترین جای کمر بسته میشه تا نشیمنگاه که اون اندازه فاقی که ما میگیریم معمولا یه مقدار فاق بلنده، ولی و اون اندازه یه مقدار بلند میشه. حالا بعضیات ممکنه دوست نداشته باشن. اگر شما خواستین که اون فاقی کم کوتاه بشه میتونین طبق این اندازه‌ای که من الان میگم کوتاهش کنین. خب ببینین از پهلوها معمولا 3 سانت، از وسط جلو 4 سانت، خب اینم از پهلوی پشتم دوباره 3 سانت و از وسط پشت 2 سانت، به خاطر اینکه پایین نیفته وسط پشت. مقداری که کوتاه میکنیم این اندازه هایی که من میگم و علامت میزنیم و به هم وصل میکنیم و اینطوری فاق رو کوتاه میکنیم. حالا وقتی که کمر روش وصل بشه دقیقا باز دوباره یه مقدار میاد بالا، ولی اگر بخواین همونقدر کوتاه باشه میتونین سجاف بدیم بهش تا برگرده به داخل و یه مقدار کوچیک باشه. من اینو انجام میدم. خب ببینین به این حالت از پهلوها 3 سانت، از وسط پشت 2 سانت، از وسط جلو 4 سانت و باز دوباره از پهلو 3 سانت. این قسمت رو قیچی میکنیم، علامت میزنیم، قیچی میکنیم و این دور ریز میشه. این حالا اگر بخوایم فاق همینقدر کوتاه بمونه که میایم و سجاف بهش میدیم، ولی اگر که کمر بدوزیم با 3.5 سانت میره بالا و تقریبا همون اندازه قبلی میشه. برای جای زیپ هم که اگر که فاقمون کوتاه بود بین 14-15 سانت ما اینجا بلندیشو میخوایم. اندازه عرضش هم 3.5 برای اندازه‌ای که ما دوباره نقاب زیپو یک جدا هم یک قاپک میدوزیم بهش میدیم، ولی اگر بخوایم نقاب سر خود باشه اینجا عوض 3.5 دو برابر میگیریم و 7 سانت میگیریم. اینم میاد تا این پایین تا جایی که به این حالت وصل میشه. این اینجوری بریده میشه. حالا اینجا رو فاصله ای که اینجا اگر که شلوار بلندی زیپ بود 18 سانته، ولی اگر به اندازه بلندی زیپ نبود یعنی فاق کوتاه بود 14-15 سانته که این بلندی که برای نقاب زیپ میگیریم. خب حالا میریم سراغ چک کردن دور رون. ما همونجوری که توی ویدیو اندازه‌گیری شلوار و کشیدن الگو دیدیم، ما موقعی که میخوایم الگو رو بکشیم به اندازه دور رون احتیاج نداریم، ولی بعداً برای کنترلش میتونیم اون اندازه رو بگیریم و اینجا رو کنترل کنیم. اندازه دور رون اگر که فرد نشسته باشه و دور پهن‌ترین جای رونش گرفته بشه مثل اینجا، ببینین دقیقاً قسمت پهن‌ترین جاش اندازه گرفته میشه و این اندازه رو ما میایم مقایسه میکنیم با 4 سانت پایین تر از فاق یه خط میکشیم. 4 تا 5 سانت از فاق جلو و پشت میایم پایین یه خط میکشیم. جمع این دوتا خط برای اندازه دور رونه، اونو با اون اندازه دور رون مقایسه میکنیم. حالا اگر که مثلا 2 سانت اون اینجا اضافه داشت، معمولا اضافه میده. اگر 2 سانت اضافه داشت که این میایم 1 سانت رو داخل، از همینجا میایم داخل 1 سانت هم از اینجا میایم داخل و هلال اینجا رو بیشتر میکنیم. ولی اگر بیشتر بود دیگه میایم از دو طرف کم میکنیم، ولی بهتره که معمولا از اینجا گرفته بشه، از این قسمت اضافه که برای دور رون داده میشه اضافهش از اینجا گرفته بشه. خب ببینین الان این خطیه که ما برای قسمت رون میکشیم 4 یا 5 سانت پایین تر از فاق. این جمع این دوتا رو اندازه میزنیم، با مقدار دور رون مقایسه میکنیم. اگر اضافه داشت اینجا
1 سانتی میایم داخل و اینو دوباره هلال میکنیم. از فاق بالا کم نمی کنیم، از اینجا کم میکنیم فقط. این گود میشه و میره داخل. از اینجا گود میشه. 1 تا 2 سانت رو میتونیم از اینجا کم کنیم و اینو گود کنیم. حالا توی قسمت و اینم به اینجا 0 میشه. به این قسمت رون، به قسمت زانو 0 میشه. فقط از قسمت رون کم میشه و میره به فاق میخوره. حالا بعداً توی قسمت چیز میگم که چطور اگر هلال اینجا زیاد بود ما اینو توی کشکاری که میگن، کشدوزی نه ها، کشکاری که انجام میدن، این هلال زیاد رو یه مقدار با اتو صاف میکنن تا بهتر توی تن بخوابه. خب اگر سوال یا مشکلی داشتین کامنت بزنید، حتما پاسخ میدم. ممنون از توجهتون.